روز 7 اپریل در دادگاه نویه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه مرافعه پرونده شهیده محمد جانو مادر بلاگر عبدالرحمن 09 آغاز یافت و لکه در روز یکم مرافعه عیبدار کننده دولتی برای او از دادگاه 7 سال زندان طلب کرده است. در این باره رادیوی آزادی که خبرنگارش در مرافعه توانست است اشتراک کند خبر داد. گفته می شود که نماینده دادستانی در مرافعه محمد جانو را به آن متهم کرد که از عقیده های سازمان های در تاجیکستان ممنوع گروه 24 و حزب نهضت اسلامی تاجیکستان طرفداری کرده در یوتیوب در زیر نوار پسرش عبدالرحمن 09 و هم یک نوار اسلو پلوس مقابل ساختار دولتی در تاجیکستان شرح نوشته است. طبق اطلاع دریافتی آزادی شهیده محمد جانو گویا بعد ماه سال 2021 دو بار در یوتیوب شرح‌های تنقیدی نوشته است. از جمله یک شرح او در روز پرزیدنت نوشته شده او گویا نسبت به رهبریت عالی کشور حرف‌های تحقیرآمیز گفته است. شهیده محمد جانو در مرافعه دادگاهی گفت که خود را گناهکار حساب می‌کند و از کرده‌اش پشیمان است. معلوم نیست که این اعتراف او اختیاری است یا زیر فشار. شهیده محمد جانو گفت ماه ایون سال 2021 برادرش را که در یک قسم نظامی کار میکرد از کار برکنار کردند. نزدیکانش به محمد جانو گفتند که او را به خاطر خواهرزاده‌اش عبدالرحمن 09 از کار راندند. او در دادگاه گفت وقتی به منزل مادرش آمد و احوال برادرش را دید خود را گناهکار حساب کرد. وی افزود در آغاز سال تحصیل 2021 وقتی دید که برادرش در خریدن لباس‌های مکتبی برای فرزندانش مشکلی دارد عصبانی شد و این دو شرح را در یوتیوب نوشت. وکیل دفاع شهیده محمد جانو از دادگاه خواست که با نظر داشت پشیمان بودن زیر حمایت او نسبتش جزاهای غیر حبسی تطبیق شود. دادرس بعد شنیدن نظر طرفها برای تهیه حکم به خانه مشورتی رفته است. بلاگر شهرزاد محمد جانو معروف با تخلص عبدالرحمن 09 که چند سال باز در آلمان به سر میبرد و با ویدیوهایش در موضوع منع ستر و حجاب در تاجیکستان نام برآورده است پرونده مادرش را به فعالیت‌های خود ربط می‌دهد و میگوید برایش گفتند که اگر او قطع فعالیت بلاگری کند و به تاجیکستان برگردد مادرش را رها خواهند کرد. در میانه‌های ماه ینور سال 2022 کارمندان عبوب تلفن شهیده محمد جانو را برای تفتیش گرفتند و روز 3 فوریه او را برای گرفتن تلفنش دعوت کرده به حبس گرفتند. وزارت کارهای داخله تنها بعد یک هفته بازداشت شهیده محمد جانو را تصدیق کرد و گفت نسبت شهروند محمد جانو و شهیده دولت جانو سال تولدش 1977 ساکن شهر وحدت طبق طلبات ماده 307 علاوه 3 قسم 2 تشکیل فعالیت تشکیلات اکستریمیستی کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده نامبرده به حبس پیشکی گرفته شده است. وزارت کارهای داخله همچنین گفته بود فرزند دستگیر شده محمد جانو شهرزاد بلاگر و یا اینکه اپوزیسیونر نبوده بلکه برای صادر نمودن جنایت‌های خصوصیت اکستریمیستی تروریستی داشته در جستجو قرار دارد. تعقیب خویشاوندان فعالان اپوزیسیون و دیگر اندیشان موضوعی است که مقامات تاجیکستان برای آن پیوسته از سازمان‌های بین المللی حامی حقوق تنقید می‌شود، ولی مقامات جای داشتن کدام معرکه حساب شده تعقیب خویش و تبار منتقدان حکومت را رد می‌کنند و می‌گویند که آنها در تاجیکستان آزادانه کار و زندگی دارند.